به نام خالق هستی. چه کسی پول مرا برداشت؟ فصل 7. از سرمایه گذار بورس بپرسید. وقتی پشت میز نشسته اید پولتان را نشمارید. سرمایه گذار بورس حرفه‌ای. بدترین مشاوره سرمایه گذاری میلیون ها نفر میلیاردها دلار از دست می دهند چون سرمایه گذاری طولانی مدت انجام داده بودند. سرمایه گذاری طولانی مدت بدترین پیشنهاد سرمایه گذاری است. پول شما چه وقت به شما می رسد؟ پدر پولدار گفت سرمایه گذاران حرفه‌ای باید 3 چیز را بدانند. 1. چه زمانی وارد بازار شوند. 2. چه زمانی از بازار خارج شوند. 3. چگونه پولشان را از بازی خارج کنند. شما به عنوان یک سرمایه گذار باید به دنبال نشانه ورود به بازار باشید، برنامه خروج داشته باشید و بدانید کی باید خارج شوید. سرمایه گذاران آماتور پولشان را رها می کنند، پشت میز می نشینند و در نهایت آن را از دست می دهند. من پرسیدم چرا تمام پولشان را از دست می دهند؟ چون بازار پیروز می شود. اگر پولتان را رها کنید و فقط بنشینید و تماشا کنید، بازار آن را بر می دارد و نگه می دارد. شکستن قوانین. چند سال پیش وقتی 20 ساله بودم به سفر تفریحی رفتم. پول زیادی نداشتم ولی شروع به شرط بندی کردم. ناگهان بالاترین امتیاز را گرفتم و بهترین برد زندگیم را تجربه کردم. جایزه هم $300 بود. مردم اطرافم شروع به فریاد کشیدن و هورا گفتن کردند و برایم کف زدند چون آنها هم برنده می شدند. همانطور که بردنم ادامه پیدا می کرد به شخصی که کنارم بود گفتم $100 روی من شرط ببندد چون من از قوانین بازی پیروی نمی کردم و برای بردن امنیت داشتم. آنها سریعتر از من پولدار شدند در حالی که من برنده بودم. طمع پیدا می شود. طمع پیدا شد. من شرط بزرگی بستم. پدر پولدار به من یاد داده بود چطور از قوانین بازی پیروی کنم، ولی گرم بازی بودم و جمعیت دور من جمع شده بودند. با شکستن قانون ناگهان $1500 برنده شدم و روی آن پول دوباره شرط بستم. قانون شکنی را ادامه دادم و باز هم بردم. اگرچه احساسم می گفت کمی از پول را بردارم و فقط $100 دیگر شرط ببندم، اما گوش نکردم. به شکستن قوانین ادامه دادم. به جای پیروی از قوانین و گذاشتن $2900 در جیبم روی $3000 شرط بستم. با خودم گفتم وقتی $6000 در جیبم داشته باشم با آرامش بازی خواهم کرد. این فکر دوباره به من قوت قلب داد و روی $3000 تاس ریختم و همه را باختم. از دست دادن $3000 دردآور بود، اما درس با ارزشی گرفتم. اگرچه پدر پولدار همیشه می گفت از قوانین پیروی کن و منظم باش، اما شکستن قوانین باعث شد این را یاد بگیرم. بزرگترین شکست ها. خیلی از مردم با رها کردن پولشان روی میز برنامه بازنشستگی قوانین را می شکنند. میلیون ها نفر روی باقی آینده مالیشان شرط می‌بندند و تاس می‌ریزند. حتی بعد از باخت میلیون ها نفر پولشان را روی میز نگه می‌دارند و امید دارند بازار به حالت سابق برگردد و باختشان را جبران کند. آنها خود را برای تکرار اشتباهاتشان در آینده آماده می‌کنند. تعقیب بازنده ها. هر شرط بند حرفه‌ای می داند وقتی شرطی می بندد و آماده باخت می شود
باید بازی را متوقف کند. در این لحظه باید بازی را ترک کرد، استراحتی کرد و به دنبال انتخاب‌های جدید رفت. متاسفانه به خاطر قانون‌های رایج برنامه بازنشستگی میلیون‌ها نفر نمی‌توانند از بازی فرار کنند. این برنامه افرادی را که بخواهند از آن خارج شوند و در زمینه دیگری سرمایه گذاری کنند جریمه خواهد کرد. صحبت‌های عاقلانه از یک سرمایه گذار بورس: وقتی پشت میز بازی نشسته اید پولتان را نشمارید. این حرف‌های عاقلانه از یک شرطبند حرفه‌ای است، اینکه پولتان را در برنامه بازنشستگی استانداردی سرمایه گذاری کنید برابر با شکستن 3 قانون مهم است که سرمایه گذاران حرفه‌ای از آن پیروی می‌کنند. 1. تا وقتی پولتان روی میز باشد متعلق به شما نیست. تا زمانی که پولتان در جریان بازی باشد متعلق به بازی است، نه شما. 2. بازی مهمتر از شمردن پول است. من در طی بازی تا وقتی روی خود بازی تمرکز داشتم برنده بودم. لحظه ای که شروع به بردن کردم ذهنم از بازی خارج شد و شروع به شمارش پول کردم. وقتی بیشتر از $3000 داشتم پول مهمتر از بازی شد. برای همین باختم، زیرا شمارش پول مهمتر از بازی شد. وقتی بازار سهام رشد می کند ارزش برنامه بازنشستگی بیشتر می شود. خیلی از سرمایه گذاران آماتور فکر می کنند ثروتمند شده اند و شروع به تمرکز روی پول می کنند، نه بازی. خیلی ها نامه ای که بازنشستگیشان را اعلام کرده است باز می کنند و می بینند ثروت خالصشان افزایش پیدا کرده است. خیلی از سرمایه گذاران آماتور خانه های بزرگتر یا ماشین های بهتر می خرند. کورکورانه پسندازشان را هم وارد بازار می کنند. هرچه ثروت این افراد بیشتر می شود احساس اشتباهی از ثروت پیدا می کنند و به جای بازی روی پول تمرکز می کنند. احساس اشتباه از ثروت در بازار املاک مشابه احساس اشتباه راجع به ثروت وقتی رخ می‌دهد که خانه شخصی گران شود. اغلب میشنوم مردم میگویند خانه من $40,000 گران شده است. در این لحظه بیشتر افراد احساس امنیت و اعتماد می کنند و ذهنشان از بازی خارج می شود. ثروت خالصشان را می شمارند و فکر می کنند بازی را برده اند. در این لحظه است که خیلی ها از لحاظ مالی سقوط می کنند. هدف واقعی بازی. 3. هدف واقعی بازی این است که پولتان را خارج کنید ولی در بازی بمانید. یک سرمایه گذار حرفه‌ای می‌خواهد به طور نامحدود با پول مردم دیگر بازی کند. این هدف بازی است. من وقتی تمام پولم را در بازی از دست دادم که هدف بازی را نادیده گرفته بودم. 4 نوع پول. 3 نوع درآمد از نظر خدمات مالیات وجود دارد که سرمایه گذاران حرفه‌ای باید آن را بشناسند. درآمد عادی، درآمد سهام و درآمد غیر فعال. یک سرمایه گذار حرفه‌ای همچنین باید راجع به 4 نوع پول اطلاعات داشته باشد. 1. پول خودتان. 2. پول بانک. 3. پول مأمور مالیات. 4. پول خانه. سرعت پول. یک شرط بند حرفه‌ای می‌خواهد به سرعت با پول خانه شروع به بازی کند. در بازی وقتی پولم را به جیبم برگرداندم و با پولهای برنده شده به بازی ادامه دادم، یعنی با پول خانه بازی کردم. وقتی روی کل پولی که داشتم شرط بندی کردم بازی را باختم، چون هدفم را یعنی ماندن در بازی با پول دیگران نه پول خودم فراموش کردم. به عنوان یک سرمایه گذار حرفه‌ای باید پول خودم را در زمینه‌ای سرمایه گذاری کنم. پولم را بردارم، سرمایه را کنترل کنم، پولم را جای دیگری سرمایه گذاری کنم،
پولم را برگردانم و همین فرایند را ادامه دهم. این فرایند سرعت پول نام دارد و دلیل ثروتمند شدن بیشتر ثروتمندان است، اگرچه ریسک های سرمایه گذاران متوسط باعث شکست آنها می شود. بگذارید مثالی بزنم تا این فرایند روشن‌تر شود. من یک ملک اجاره‌ای خریدم، آپارتمان 2 خوابه با 2 سرویس بهداشتی به مبلغ $100,000. $20,000 از پول خودم و $80,000 از پول بانک را سرمایه گذاری کردم. در این مثال 10% سود نقدی بازگشتی یعنی سالی $2,000 دریافت کردم. با وجود $2,000 سود سالیانه، مالیات من در نوع کاهش بها و سایر هزینه هاست که درآمد اضافی فریبنده است. 10 سال بعد تمام پولی را که گذاشتم را از پول اجاره به دست می آورم و هنوز سرمایه را دارم، یعنی هنوز هم در بازی هستم. وقتی پولم را از بازی خارج کرده ام و با پول بانک دارم و پول خانه بازی می کنم، می توانم $20,000 را دوباره در ملک یا تجارت دیگری سرمایه گذاری کنم و این فرایند ادامه می یابد. از راه‌های زیادی هدف بازی را کامل کردم، ولی برای حفظ بهای سرمایه اولیه بازی ادامه می یابد. بهترین قسمت آن این است که مبلغ اجاره $2,000 در سال را می گیریم، اما پولم را از این سرمایه گذاری خارج کردم. تمام $20,000 سرمایه اولیه به من بازگشته است، حتی سودهای بیشتر. به خاطر مثال قبل بگذارید ارزش ملک $180,000 باشد. برای پیروی از قانون مالیات می توانم $80,000 از این مبلغ را به عنوان راه اندازی تجارت جدید قرض بگیرم. با دوباره سرمایه گذاری این $180,000 $70,000 از بخش معافیت مالیاتی به دست می آورم. تا زمانی که این تساوی حقوقی در ملک باشد، نه در درآمد، و کنترل خود را روی سرمایه‌ام حفظ می کنم. بنابراین در طی 10 سال می توانم کل $20,000 سرمایه اولیه‌ام را از درآمد منفعل برگردانم که به دلیل کاهش فریبنده درآمد معاف از مالیات است. ممکن است $70,000 از بهای برابری به دست آورم و روی سرمایه‌ام کنترل داشته باشم که درآمد منفعلی به من می‌دهد و تمام پولم را در جای دیگری سرمایه گذاری کنم. من $20,000 و $70,000 را که مربوط به سرمایه گذاری اول بود برداشتم و کل $90,000 را در یک سرمایه گذاری $450,000 هزینه کردم. به طور خلاصه 10 سال بعد من سرمایه $100,000 اصلی را و $180,000 اکنون را کنترل می کنم. همچنان سالی $2,000 از ملک درآمد دارم. اکنون $90,000 سرمایه گذاری کردم که سالی $10,000 از ملک دوم درآمد خواهم داشت. هدف بعدی من تکرار این فرایند با هر دو سرمایه است. پول برابری از 2 سرمایه برای دوباره سرمایه گذاری بردارم و سرمایه سوم را حتی بزرگتر بخرم. در این مثال من از 80% قدرت نفوذ بانک استفاده کردم. اگر شما پشتکار بیشتری دارید، می توانید 90% قدرت نفوذ را استفاده کنید و سرعت پولتان را بالاتر ببرید. این مثال خیلی ساده از هدف یک سرمایه گذار برای داشتن سومین حرکت یا سرعت پول بود. روشن است این اعداد فرضی هستند و بازار واقعی املاک متفاوت است. اگر بازار کساد شود و یا سقوط کند، این اعداد کاربردی نیستند.
راه اندازی یک پارکینگ. هرگاه کسی میگوید وام ندارم یا تازه پولم را در حسابی گذاشتم و سرمایه گذاری طولانی مدت کردم یا میخواهم سرمایه گذاریم مجانی و واضح باشد، برای من به این معنی است که سرمایه گذار پولش را وارد سرمایه‌ای با برنامه بازنشستگی کرده است، یعنی وارد پارکینگ شده و شروع به شمارش پولش میکند. خیلی از نداشتن وام در سرمایه گذاریشان یا افزایش ثروت خالص خوشحال می شوند، در حالی که این سرمایه گذاران باور دارند این راه برای سرمایه گذاری امن است. برای سرمایه گذاران حرفه‌ای خیلی ریسک دارد، راه کندی است و سود خیلی کمی دارد. چگونه سود بیشتر با امنیت بیشتری به دست آوریم؟ وقتی کسی در سرمایه گذاری وام ندارد، از آنها می‌خواهم سودشان را حساب کنند. در بیشتر موارد سود آنها خیلی کم است. بدون داشتن وام در یک سرمایه گذاری آنها از قدرت نفوذ پول بانک یا مردم دیگر استفاده نمی کنند. به عبارت دیگر، هرچه پول شما در سرمایه گذاری بیشتر باشد، سود کمتری دریافت می کنید. اگر پولتان در سرمایه گذاری کم باشد و پول دیگران را در سرمایه گذاریتان بیشتر کنید، سود بیشتری کسب خواهید کرد. نمیگویم یک راه از راه دیگری بهتر است. قدرت نفوذ بیشتر به شما اجازه می دهد سودتان را از یک سرمایه گذاری سریعتر کنید و شتاب و مقدار پولتان را بیشتر کنید. البته استفاده از قدرت نفوذ بالاتر دانش مالی بیشتر نیاز دارد. سریعتر ثروتمند شوید. با دانستن هدف سرمایه گذاران حرفه‌ای که خارج کردن پولشان از بازی خیلی زود و سرمایه گذاری در زمینه دیگر است، یک سرمایه گذار حرفه‌ای می تواند توسط استفاده از سرعت پول سرعت خود را نیز بالا ببرد. یکی از دلایلی که ثروتمندان ثروتمندتر می شوند این است که پولشان در حرکت است. بیشتر افراد پولشان را در خانه یا حساب بازنشستگی پارک کردند و سرمایه گذاری طولانی مدت انجام دادند. چرا این راه امن‌تر است؟ چرا سرمایه گذاری طولانی مدت و رها کردن پول در بازی ریسک زیادی دارد؟ جواب در قانون نیوتن است. یکی از قوانین نیوتن میگوید برای هر عمل یک عکس‌العمل برابر و در خلاف جهت آن وجود دارد. رها کردن پول در بازی باعث می شود پول شما در برابر تغییر نیروهای طبیعت قرار گیرد. وقتی روی تمام پولی که برده بودم شرط بستم، $3000 قانون طبیعت را فراموش کردم و برای همین شانس برنده شدنم از بین رفت. از آنجایی که نمیدانم که شانس برنده شدنم تمام می شود، خیلی زود پول خودم را از بازی خارج می کنم و این راه امنی برای نگهداری پیروزی هاست. بعضی اوقات من و کیم برای تماشای ساختمان ها می رفتیم. در حالی که دوستانم به ساختار فیزیکی ساختمان نگاه می کنند، ذهن من به ساختار کلی ملک توجه می کند. در کل اکثر کنترل ملک را در دست می گیرم و از آن درآمد کسب می کنم و یک لبخند بزرگ می زنیم. اما نباید هیچ مقدار از پول خودمان در آن ملک باقی بماند. برای ما این بهترین نوع ملک است. در ذهن ما درآمدی که به دست می آوریم اساساً پول رایگانی است دریافت می کنیم. ریسک ما خیلی خیلی کم است، چون کمی برای از دست دادن داریم و پولمان جای دیگری مشغول به کار است. این ایده سرعت پول می تواند در تمام زمینه‌های سرمایه گذاری اجرا شود. در آغاز $1000 برای شروع کار شرکت پدر پولدار سرمایه گذاری کردم و فقط چند سال بعد این شرکت میلیون‌ها دلار از فروش در سراسر دنیا به دست آورد.
رشد ما به خاطر استفاده از پول دیگران بود. ما چند شریک داشتیم که تولیدات را پیدا و آنها را پخش می کردند. ما فقط حق امتیازات را جمع می کردیم. شرکای پخش ما شامل 50 پخش کننده بین المللی بود که بازی ها و کتاب های پدر پولدار را ترجمه و توزیع می کردند. با استفاده از ارتباطات آنها و سیستم توزیع در گسترش پیام پدر پولدار خیلی موفق تر بودم تا اینکه اگر می خواستم خودم این کار را انجام دهم. در سرمایه گذاری های بازار سهام به محض اینکه سهام در بازی رشد کرد باید پولمان را از دور خارج کنیم و بگذاریم بازی با پول خانه یا پول بازار ادامه یابد. سرمایه گذاران حرفه‌ای شاید برای مدت طولانی در بازی باشند ولی پول آنها کوتاه مدت بازی می کند. طولانی مدت یعنی چه؟ هرگاه پیشنهاد کسی مبنی بر سرمایه گذاری طولانی مدت را می شنوم اغلب می پرسم طولانی مدت یعنی چه؟ در معاملات کالا در آینده طولانی مدت یعنی 30 ثانیه. وقتی در بازار املاک و تجارت سرمایه گذاری می کنید طولانی مدت می تواند قرنها باشد. چرا دانستن مدت سرمایه گذاری مهم است؟ زیرا تمام بازارها مطابق با قوانین طبیعت پیش می روند، یعنی بالا و پایین دارند. اگر سرمایه گذاری را بخرید و به فراز و نشیب بازار توجه نکنید استراتژی سرمایه گذاری عاقلانه‌ای ندارید. در بخش دوم این کتاب به جزئیات بیشتری از چرخه سرمایه گذاری 5، 10، 20 می پردازم. اکنون توضیح مختصری راجع به آن و تأثیرش روی بازی می دهم. اگرچه خیلی از سرمایه گذاران تمایل بازار به چرخه 5، 10، 20 را قبول ندارند، سرمایه گذاران دیگری هستند که به آن توجه می کنند. این تئوری می گوید بازار سهام برای 20 سال مورد توجه است. وقتی 20 سال تمام شد بازار برای 10 سال سقوط خواهد داشت. کالاهایی مثل نفت، طلا، نقره، املاک، گاز و سویا گران می شوند. 5 در چرخه 5، 10، 20 یعنی هر 5 سال برخی اتفاقات می افتد، مثل سقوط بازار در سال 1807 یا کشتار 11 سپتامبر 2001. یادآوری این که همه چیز تغییر می کند. اگرچه من زمانم را با این چرخه تنظیم نمی کنم ولی آگاهی از چرخه اهداف کاربردی دارد. تغییرات بازار را مدام به من یادآوری می کند. همچنین به یاد من می آورد که به دنبال فرصت‌های سرمایه گذاری در بازارهای مختلف باشم، نه اینکه به سمت چشمه‌ای بروم که خشک است. میلیون ها سرمایه گذار بین سالهای 2002 و 2003 پول زیادی از دست دادند چون دوره 20 ساله بازار تمام شده بود. خیلی از سرمایه گذاران به جای پیروی از چرخه 5، 10، 20 در تالار انتظار بازار سهام می نشینند و به دنبال بازار کالاها نیستند. گزارش شده در سال 1996 وارون بافت سرمایه گذاری فعال در بازار سهام را متوقف کرد و به سرعت وارد بازار کالا شد و در زمینه سرمایه های سخت مثل نقره سرمایه گذاری کرد. در سال 1996 من هم از بازار سهام خارج و وارد بازار نفت و طلا شدم. چرا؟ چون چرخه بازار در حال تغییر بود. همانطور که چهره ماه تغییر می کند، بازار هم دارای تغییرات است.
انتظار طولانی مدت. سرمایه گذاری برای طولانی مدت با دانستن اینکه یک روز مادر طبیعت فرش زیر پای شما را می کشد برای من بی‌معنی است. وقتی به یک بازی پول فردی نگاه می کنید، بگذارید بگویم در سن 25 سالگی سرمایه گذاری را شروع کنید و 40 سال بعد در سن 65 سالگی از آن خارج شوید. به این معنی است که خیلی از مردم به مدت 40 سال پشت میز بازی می نشینند و پولشان در بازی است. اگر چرخه 5-10-20 درست باشد، بنابراین برنامه ریزی برای سرمایه گذاری طولانی مدت ضمانت شکست است. اگر بازار سهام در طی 20 سال بالا و پایین رود، پس سرمایه گذاری کورکورانه طولانی مدت برای 40 سال مأموریت خودکشی خودتان است. باخت یک بار، 2 بار یا حتی بیشتر در طی این 40 سال برای شما ضمانت شده است. چرا خلبانان چتر نجات می پوشند؟ من به عنوان دانشجوی خلبانی در دانشگاه پرواز نیروی دریایی در پنساکولا، فلوریدا، اولین کلاسی که گذراندم راجع به پرواز نبود، بلکه در مورد چتر نجات بود. باید یاد می گرفتم چطور از هواپیما بپریم و روی آب یا زمین فرود آییم. چرا خلبانان اول چتر نجات را می آموزند بعد پرواز؟ پاسخ روشن است. اکثر برنامه‌های بازنشستگی می‌گوید پس گرفتن پول زودتر از برنامه باعث جریمه مالی شما می‌شود. آنها به جای دادن چتر نجات به شما، دست‌هایتان را به هواپیما دستبند می‌زنند. در طی سقوط‌های بازار خیلی از سرمایه گذاران کوچک نمی‌دانستند خلبانان آنها سران سهام متقابل، مدیران ارشد، شرکت‌ها و امتیازداران داخلی چتر نجات دارند، در حالی که دست آنها به هواپیما دستبند شده است. یکی از دلایلی که من در برنامه 401 کا شرکت ندارم این است که خلبان هستم. چتر نجات را به دستبند ترجیح می دهم. یک اشتباه متداول. اکثر مردم به جای به حرکت انداختن پولشان آن را پارک می کنند. آن را در بانک، برنامه سرمایه گذاری بازنشستگی یا دفتر دلالان می گذارند. پدر پولدار به من و پسرش یاد داد که پولمان را به حرکت درآوریم. اگر آن را در تجارتمان سرمایه گذاری نمی کردیم، در املاک از آن استفاده می کردیم. اگر بازار املاک خوب نبود، آن را در سهام پرسرعت برای منفعت مدت کوتاه قرار می دادیم. پدر پولدار دوست نداشت پولش یک جا بنشیند. می‌خواست پولش سخت کار کند، سریع حرکت کند و به اندازه کافی در امنیت باشد. او می‌دانست بازارها در حرکت هستند، برای همین پولش را در حرکت نگه می‌داشت. برای همین زمان زیادی صرف پیدا کردن سرمایه‌های جدید برای حرکت پولش می‌کرد. وقتی می‌شنوم مردم میگویند ثروت خالص من رشد کرده است یا خانه ام گران شده، افرادی را میبینم که پشت میز بازی نشستند و پول میشمرند. پول آنها هنوز در بازی است. پدر پولدار گفت پول شما باید کار کند، نه اینکه بنشینید. اگر پولتان نشسته باشد شما سودی دریافت نمی کنید. امروز من و همسرم کیم مقدار ثروت خالص خود را نمی‌دانیم. وقتی گزارشگران از ما می‌پرسند ثروت خالص شما چقدر است، به آنها می‌گویم نمی‌دانیم. شاید از ثروت خالصمان اطلاع نداشته باشیم، اما می‌دانیم گردش نقدی ما با چه سرعتی در حرکت است. وقتی گزارشگران می‌پرسند چرا به ثروت خالصتان توجه نمی‌کنید، 2 جواب می‌دهم. جواب اول، دروغ گفتن به شما و خودم راجع به ثروت خالصم
آسان است. و جواب دوم، نگران مقدار پولی که اطراف هم نشسته است نیستم. نگران این هستم که پولم چقدر سخت کار می کند، چقدر سریع حرکت می کند و در مرحله بعد کجا می رود. برای همین می خواهم هرچه می توانم راجع به دسته های سرمایه بدانم، نه اینکه فقط یک دسته را بشناسم. به عنوان مثال، اگر در یک لحظه بازار املاک خیلی گران باشد و نتوانم معامله بزرگی پیدا کنم، پولم را به سهام منتقل می کنم و 25% سود اضافی کسب می کنم تا ببینم کی بازار سهام تغییر می کند یا فرصت‌های تجارتی پیدا می شود. در دنیای من سرعت و امنیت پولی خیلی مهمتر از مقدار آن است. درس آخر فصل این است: هرگز فراموش نکنید هدف بازی بیرون کشیدن پولتان از آن و ادامه دادن بازی است. این چیزی است که سرمایه گذاران حرفه‌ای به خاطر آن تلاش می کنند. تنها سرمایه گذاران آماتور پولشان را در برنامه بازنشستگی می گذارند و آن را پارک می کنند. مثالی از افزایش دادن سرعت پول: فرض کنید $20,000 پول برای سرمایه گذاری دارید. 3 انتخابی که می توانید داشته باشید در زیر میز آمده است. انتخاب اول: $20,000 در سهام متقابل سرمایه گذاری کنید که سالی 5% سود دارد. با فرض اینکه بازار نوسان نداشته باشد، بعد از 7 سال پول شما به $28,142 می رسد. انتخاب دوم: $20,000 از خودتان سرمایه گذاری کنید. $180,000 از بانک بگیرید و ملک اجاره $200,000 بخرید. فرض کنید درآمد اجاره بعد از هزینه ها و افزایش قیمت ملک 5% در سال باشد. بعد از 7 سال قیمت ملک $281,000 می شود و با فرض اینکه بازار نوسان نداشته باشد، سهم شما از این ملک $101,420 می شود. انتخاب سوم: $20,000 سرمایه گذاری کنید و $180,000 از بانک بگیرید و ملک اجاره‌ای بخرید. به جای اینکه پولتان در این سرمایه گذاری نگه دارید، هر 2 سال بهای آن را قرض بگیرید و در ملک دیگری سرمایه گذاری کنید که 10% سود دارد. اگر بازار نوسان نکند، بعد از 7 سال مجموع ارزش املاک شما حدود $20,232,018 می شود و سرمایه خالص شما به $237,198 می رسد. خلاصه سرمایه گذاری $20,000 سرمایه خالص. میانگین سود سالانه برای سرمایه گذاری $20,000. انتخاب اول: $28,142 8.5%. انتخاب دوم: $101,420 2.58%. انتخاب سوم: $273,198,000 9.180%. انتخاب‌های اول و دوم مثال‌هایی از پارک کردن پول است. انتخاب سوم مثالی از کسی است که سرعت پولش را افزایش می‌دهد. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.